سرخط خبرها. ضرورتی نداره که شورای نگهبان نسبت به جناح‌های و گروه‌های سیاسی به خود تصمیم گیری بکنه، چون از جهت قانونی هم معیاری نداره. تایید صلاحیت 7 داوطلب نامزدی در انتخابات ریاست جمهوری ایران. شماری از مقام‌های فعلی و پیشین از سد شورای نگهبان رد نشدند. آیا فقط خیاله که شعر رو می‌آفرینه یا هنر رو یا اندیشه‌ام درش هست؟ خاموشی یک صدای اعتراض در شعر معاصر ایران. اسماعیل خویی در تبعید درگذشت. ادامه واکنش‌ها به فرود اجباری هواپیمای مسافربری برای بازداشت خبرنگار منتقد در مینسک. اتحادیه اروپا بلاروس را تحریم هوایی کرد. و تلاش برای درمان زخم‌های روانی به جا مانده از جنگ در افغانستان. سلام، روزتون خوش. خوش اومدید به یک بخش خبری دیگه از تلویزیون فارسی بی بی سی. وزارت کشور ایران فهرست 7 نفره نامزدهای تایید صلاحیت شده برای انتخابات ریاست جمهوری رو رسما اعلام کرد. ابراهیم رئیسی، رئیس قوه قضاییه، محسن رضایی، دبیر مجمع تشخیص مصلحت نظام و سعید جلیلی، نماینده رهبر ایران در شورای عالی امنیت ملی، از جمله کسانی هستند که شورای نگهبان صلاحیت اونها رو تایید کرده. این در حالیه که علی لاریجانی، رئیس سابق مجلس، اسحاق جهانگیری، معاون اول رئیس جمهوری و محمود احمدی نژاد، رئیس جمهوری سابق، رد صلاحیت شدند. رسانه‌های ایران میگن حسن روحانی، رئیس جمهوری، در نامه‌ای به آیت الله خامنه‌ای از او خواسته تا در فهرست اعلام شده از سوی شورای نگهبان تجدید نظر کند. مریم افشین گزارش می‌دهد. شورای نگهبان صلاحیت این 7 نفر را تایید کرد. ابراهیم رئیسی، رئیس قوه قضاییه، محسن رضایی، دبیر مجمع تشخیص مصلحت نظام، محسن مهرعلیزاده، رئیس فدراسیون بین‌المللی ورزش‌های زورخانه‌ای، سعید جلیلی، نماینده رهبر در شورای عالی امنیت ملی، علیرضا زاکانی، رئیس مرکز پژوهش‌های مجلس، عبدالناصر همتی، رئیس کل بانک مرکزی و امیرحسین قاضی‌زاده هاشمی، نایب رئیس مجلس شورای اسلامی. همزمان رسانه‌های داخلی در ایران می‌گویند حسن روحانی، رئیس جمهوری، در نامه‌ای به رهبر ایران از او خواسته تا تغییراتی در فهرست اعلام شده از سوی شورای نگهبان انجام گیرد. این واکنش یکی از نماینده‌های مجلس امروز صبح. مردم از انقلاب و جمهوری اسلامی در سخت‌ترین شرایط دفاع کردند و تهدیدات دشمن را بی‌اثر کردند. امروز همان مردم نادیده گرفته می‌شوند. این پیام نامبارکی است که در حال نهادینه شدن است و پیامدهای شوم آن به راحتی قابل پیش بینی است. اکنون طراحی بدفرجامی در حال انجام است که می‌خواهد مردم را از صندوق رأی ناامید کند. مردم به دنبال تغییر شرایط موجود هستند و به انتخابات به عنوان تنها روزنه امید برای این مهم می‌نگرند. این هم واکنش سخنگوی شورای نگهبان به این سوال که آیا از همه جناح‌ها یک نامزد وجود دارد یا نه. به طور طبیعی چون ملاک و معیار اعضای شورای نگهبان قانون و قانون اساسی هستش، این گونه مسائل در واقع در طول رسیدگی ها به طور خودکار انجام میشه. یعنی ضرورتی نداره که شورای نگهبان نسبت به جناح‌ها یا گروه‌های سیاسی به خود تصمیم گیری بکنه، چون از جهت قانونی هم معیاری نداره. مثلا ممکنه یک دوره‌ای نمیدونم از یک جناح افراد بیشتر بشن، در دوره دیگه از جناح دیگری. بستگی داره به اون معیارهای قانونی که منطبق باشه با کسانی که ثبت نام کردن. واکنش‌ها به شورای نگهبان درباره این لیست 7 نفره زیاد است. در این بین کسانی مانند علی لاریجانی، رئیس سابق مجلس، که بسیاری گمان می‌کردند رقیبی جدی برای ابراهیم رئیسی باشد، هم صلاحیتش تایید نشده. آقای لاریجانی بعد از رد صلاحیت نوشته وظیفه خود را انجام داده و راضی به رضای الهی است. همچنین اسحاق جهانگیری، معاون اول رئیس جمهوری فعلی، هم رد صلاحیت شده. لیست شورای نگهبان حتی برای ابراهیم رئیسی هم قابل قبول نبوده. دست کم آنطور که خودش میگوید. رایزنی های دلال می کنند که به هر شکسته سنده را که سنده کاملا روابطی و شرکتی. محمود احمدی نژاد، رئیس جمهوری پیشین ایران، هم رد صلاحیت شده. مصطفی تاج‌زاده از چهره‌های منتقد حکومت و از طیف اصلاح طلبان هم در لیست تایید شدگان نیست. زهرا شجاعی از زنان داوطلب نامزدی در این دوره از انتخابات ریاست جمهوری هم صلاحیتش تایید نشده.
حرف و حدیث ها بسیار است، به ویژه در فضای مجازی. بسیاری از موافقان جمهوری اسلامی هم از این غربالگری متعجبند و میگویند این لیست در شرایطی که صدای تحریم انتخابات بلند است، به نوعی نادیده گرفتن آن کسانی است که هنوز امیدی به صندوق رای دارند. مریم افشنگ، بی بی سی. پویا ماهرویان همکارم اینجا در استودیو صدای مورد بیشتر صحبت کنیم. پویا، به نظر میرسه آش انقدر شور شده که صدای چهرهای اصلی اصولگرا رو هم در آورده. دقیقا همینطوره، چون الان چهرهای از اصولگرایان حذف شدن یا صلاحیتشون تایید نشده که اینا در واقع یه جور میشد بنیانگذاران اصولگرایی مدرن یا جدید میشه. مثل آقای لاریجانی، در واقع موقعی که آقای لاریجانی وارد مجلس شد و 12 سال رئیس مجلس بود، پشوانه مراجع تقلید رو داشت. او یه دوره در از قوم حتی رفتش نماینده شد و این بار هم میگه من رفتم حرف مراجع رو گوش کردم و گفتم که میام. به واسطه پیوندهای خانوادگی که داره، پدرش مرجع تقلید بوده، برادرش عضو شورای نگهبانه و یکی از فقهای شورای نگهبانه، و حتی مثلا کسایی که میبینید، خب رئیس سابق صدا سیما آقای زرقامی، خب ما یادمون آقای زرقامی یه دوری معاون سینمایی وزارت ارشاد بود، تمام معاون آقای میرسلیم در اون دوران، خیلی از فیلم‌ها اون موقع مثلا توقیف می‌شدن و خیلی نزدیک بود یک آدمی که در سپاه بوده، در مثلا صنعت موشکی بوده، اون هم رد صلاحیت میشه. معاون اول رئیس جمهور رو داریم که رد صلاحیت شده. میدونیم طبق قانون اگه رئیس جمهور عزل بشه، استعفا بده، برکنار یا فوت کنه، معاون اول رئیس جمهور میتونه تا 50 روز کفیل ریاست جمهوری کشور رو اون باید بچرخونه. او هم عزل میشه. نایب رئیس پیشین مجلس عزل میشه که الان آقای پزشکیان نماینده مجلس وزیر بهداشت بوده. حالا آقای مطهری اینا که قبلا یک دوره در برای نمایندگی مجلس رد صلاحیت شدن. درسته، دقیقاً آش خیلی شور شده و الان خود اصولگرا میگن که حتی خیلی هاشون هم که طرفدار آقای رئیسی هستن میگن خب دیگه رقابتی نیستش، در واقع انگار آقای رئیسی رو دارن میکشونن بالا. خود آقای لاریجانی ظاهراً خب در اون بیانیه‌ای که داده اینطور برمیاد که او قصد اعتراض نداره، پذیرفته شرایط رو، ولی از گوشه و کنار حداقل صداهایی شنیده میشه درباره این اعتراض‌ها. بله، اعتراض‌ها هستش که شاید تنها جوری که میشه اینو برگردون این که دوباره شورای نگهبان یک جلسه بذاره. حالا یک سری توییت اومده بیرون که اینا منسوب به آقای صادق لاریجانی، فقیه شورای نگهبان، برادر آقای لاریجانی، رئیس قوه قضاییه بوده، خیلی سال، 20 سال پیش تو شورای نگهبان بوده، 10 سالی که قوه قضاییه بوده فقط تو شورا نبوده، منسوب به ایشونه، تایید یا تکذیب نشده هنوز، که میگه من 20 سال اینجا بودم، همیشه از 20 سال پیش همیشه از شورای نگهبان دفاع میکردم، ولی این کاری کرده شورای نگهبان، خودش عضو شورای نگهبانه که دیگه قابل دفاع نیست. اینا البته همه منسوب به ایشونه، تایید یا تکذیب نشده، تکرار میکنم باز. و در واقع داره میگه که انقدر دخالت مراجع امنیتی اطلاعاتی زیاد بوده، انقدر فشارهایی بوده، انقدر سند سازی هایی بوده که این فشار رو شورای نگهبان بوده و شورای نگهبان نتونسته خیلی ها رو احراز صلاحیت کنه. ممنونم ازت پوریا. پوریا ماهرویان همکارم اینجا در استودیو، امیدوارم در بخش بعدی خبری بتونیم با جزئیات بیشتری در این مورد صحبت بکنیم. ما فاطمه حقیقت‌جو، نماینده پیشین مجلس ایران هم از نیو همشایر آمریکا به ما پیوسته تا در این مورد بیشتر صحبت بکنیم. خانم حقیقت‌جو، واکنش شما به لیستی که منتشر شده؟ سلام عرض می‌کنم. خب زمانی که انتخابات مجلس برگزار شد، خیلی معلوم بود که اینقدر هزینه داده نشده که تا انتخابات ریاست جمهوری رو بخوان از دست بدن. بنابراین من شخصا خیلی متعجب نشدم. آقای خامنه‌ای بارها تلاش کرده که یک حکومت یک دست ایجاد بکنه. پروژه احمدی نژاد شکست خورد. حالا فکر میکنه که لزوماً با اومدن فردی مثل آقای رئیسی این پروژه تکمیل میشه و این شاید آخرین شانسیه که آقای خامنه‌ای در اختیار داره تا آقای رئیسی بتوانه رئیس جمهور بشه. گرچه اینقدر آشور بوده که در واقع اعضای شورای نگهبان یا افراد در واقع خیلی نزدیک تعجب کردن از این نوع رفتار شورای نگهبان که هیچ دلیل و منطقی اساساً وجود نداره. برای این ما
ما قبلتر با هم صحبت کردیم، شما از کسانی بودید که فکر میکردید که، یعنی معتقد بودید که اصلاح طلبها باید حضور فعال داشته باشن، به پای صندوق‌های رأی برن. با این شرایط اگر اصلاح طلبها حتی فرض بگیریم که یک نامزدی هم پیدا بکنند که بتونن پشت او برند و حمایت بکنن، فکر میکنید باید این کار رو انجام بدن یا نه؟ من فکر نمی‌کنم که اساساً اصلاح طلبها باید در این انتخابات وارد بشن. نه خیر به هیچ عنوان. یعنی فکر می‌کنید که نباید حمایت بکنن و شرایط طوری است که چه باید بکنن؟ ببینید، تحریم کنن؟ ببینید، من فکر می‌کنم که خیلی روشن اصلاح طلبها قبلا گفته بودن که کاندیدای اجاره‌ای نخواهند داشت. منظورشون هم بیشتر شاید لاریجانی بود که فکر میکردن، یعنی همه فکر میکردن که مثلا لاریجانی تایید صلاحیت میشه. حالا در واقع میخوان از کی حمایت کنن؟ میخوان برن سراغ آقای همتی یا مهرعلی‌زاده که هیچ نسبتی اصولا ندارن با برنامه اونها؟ و من فکر نمیکنم که اصلاح طلبها باید در این انتخابات وارد بشن. من فکر میکنم اساسا چون گفتن انتخاب کاندیدای اجاره ای نخواهند داشت، شاید در واقع اون هم یه جورایی فرض بر این که این کاندیدای اجاره ای که شما اشاره کردید که میتونست آقای لاریجانی باشه، اگر در آینده شرایطی پیش بیاد که او هم وارد این لیست بشه، به نظر شما باز اصلاح طلبها باید پشت او برن یا نه؟ فکر می‌کنید که نه؟ به نظر من این راهبرد بسیار غلطی است که اساساً در این دوره انتخابات اصلاح طلبها بخواهند وارد بشن. به نظر من بالاخره آقای خامنه‌ای و نیروهای نظامی حلقه خودش تصمیم گرفتن انتخابات یه دست باشه، حاکمیت یه دست باشه. باید اجازه داد که آقای رئیسی رئیس جمهورشون بشه اینطوری سهل، و البته باید همه هزینه های این انتخاب رو هم بپذیرن. چه هزینه هایی به نظر شما خواهد داشت؟ ببینید، بالاخره آقای رئیسی یک روز مدیریت اجرایی در این مملکت نکرده. خب خیلی جالبه وقتی سخن از مدیر و مدبری میاد، کسی تایید میشه که در واقع هیچ دستی در اجرا نداشته. دستگاه قضایی بسیار متفاوته تا دستگاه اجرایی. اون وقت ما میبینیم معاون اول رئیس جمهور رد صلاحیت میشه. خب در حوزه داخلی مشکلات ایران، چالش‌های ایران، چالش‌های بسیار زیادی هست، از جمله مسئله خشکی ایران. خب آقای رئیسی میخواد چیکار بکنه با این ابر چالش هایی که در فعلا حتی حوزه داخلی رو بگیریم؟ اصلا حوزه خارجی که وضعیت بسیار بدتر هست، تنش های بین المللی بسیار بدتر هست. خب اینها مسائلی است که رئیسی به هیچ عنوان نمیتونه اداره بکنه. شاید کسی رئیس جمهور دیگه هم بود عملا نمیتونست با این چالش ها کنار بیاد. ولی وقتی که انتخابات به این شکل میشه، وفاق ملی اساسا از بین میره، مشروعیت از بین رفته، مردم پشت این نظام نیستن و این اساسا ممکنه که به تهدیدهای به این ما میگیم تهدید امنیت ملی، که انتخابات به گونه ای رقم میخوره که اساسا از ظرفیت های این کشور، از ظرفیت های نیروی انسانی کشور استفاده نمی کنن. ممنونم از شما خانم عیاجو. فاطمه عیاجو نماینده پیشین مجلس ایران ما. به میانه برنامه رسید، نگاهی دوباره بکنیم به سرخط خبرها. شورای نگهبان در ایران صلاحیت 7 داوطلب نامزدی در انتخابات ریاست جمهوری را تایید کرد. شماری از مقام‌های فعلی و پیشین حکومت رد صلاحیت شدند. اسماعیل خویی شاعر و نویسنده ایرانی و از بنیانگذاران کانون نویسندگان ایران در لندن درگذشت. در ادامه برنامه، تلاش روانشناسان افغان برای درمان زخم‌های روانی ناشی از جنگ در کودکان.
اسماعیل خویی، شاعر و نویسنده سرشناس ایرانی، در 82 سالگی به علت بیماری در بریتانیا درگذشت. آقای خویی از بنیانگذاران کانون نویسندگان ایران و از اعضای فعال آن بود و از منتقدان جمهوری اسلامی بود و در سالهای اول بعد از انقلاب به تبعید رفت و ساکن لندن شد. آقای خویی 11 سال پیش برنده جایزه ادبی فردریش شوکرت شد. بخشی از صحبت‌های او درباره شعر رو بشنوید در مصاحبه‌ای که سال‌ها قبل با بی بی سی فارسی کرده بود. شعر همانا گره خوردگی عاطفی اندیشه و خیال است در زبانی فشرده و آهنگین. حالا زبان فشرده آهنگینش رو می‌ذاریم که جو بحث ما ربطی نداره. بگیم اصلا هنر به جای شعر، هنر گره خوردگی عاطفی اندیشه و خیال است. در زبان، حالا این زبان میتونه زبان باشه، میتونه خط و رنگ باشه، میتونه آواها باشه، هنرهای گوناگون. خب آیا فقط خیاله که شعر رو میآفرینه یا هنر رو یا اندیشه هم درش هست؟ البته ارسطو گفت شعر کلام خیال انگیزه، ولی از این نظر آیا همه این سخنانی که بچه های گاهواره‌ای یا اونایی که دارن زبون باز میکنن میگن اینا همه شعره؟ چون مشهد زاده خیاله. و آیا میشه زبان رو به کار برد چنان که گویای یک اندیشه ای نباشه؟ اندیشه رو فقط به اندیشه فلسفی یا دینی محدود نکنیم. سخن گفتن یه بیان اندیشه. خب اگه این گونه باشه، پس همونقدر که خیال ذاتیه در گوهر شعر، اندیشم ذاتیه. ساعتی پیش از علیرضا آویز، شاعر، مترجم و پژوهشگر ادبی، از زندن درباره ویژگی‌های شعر آقای خویی پرسیدم. به گمان من مهمترین دستاورد نظری اسماعیل خویی که در شعرش هم خیلی اثر گذاشته و پاسخ پرسش شما رو از اون میخوام در بیارم، توجه به عنصری است که ایشون اسمش رو میگذاره اصالت و میگه که اصالت از تازگی مهمتره و اصالت ارجح هست بر تازگی. ای بسا سخن تازه که اصیل نیست و ای بسا سخن اصیل که تازه نیست. و بعد اصالت رو تعریف میکنه و میگه سخن اصیل سخنی است که صمیمانه باشه. و صمیمانه به چه معنا؟ به این معنا که گوینده احساس یا خیال یا اندیشه اون رو به راستی حس کرده باشه و تجربه کرده باشه و از سر گذرانده باشه. و این به تعبیر اسماعیل خویی سخن اصیل هست و شعر اسماعیل خویی به گمان من دقیقاً مصداق همین تعریفی است که اون از شعر اصیل و از شعر سخن اصیل به دست میده. یعنی این که به زیباترین شکلی بازآفرینی نظریه شعریش هست، شعری که در اون اندیشه های فلسفی با مهرورزی، عشق و خیال پردازی و تصویرسازی توأم میشه و در یک زبان آهنگین و فشرده به ما ارائه میشه. در شعر اسماعیل خویی مضمون های اجتماعی هست، به وفور هم هست، چرا که اون معتقده که انسان، یعنی این هم باز از تعاریفی است که خود خویی انجام میده در مورد انسان، میگه که انسان کسی است که باید هستی خود رو تصدیق بکنه و هستی خود رو از راه زبان تصدیق میکنه. یعنی زبان در واقع ابزاریش که اون که انسان به وسیله اون هستی خودش رو به اصطلاح تصدیق میکنه. و هستی اسماعیل خویی، هستی یک انسان متعهد به آرمانهای انسانی است، یعنی به آزادی، به عدالت اجتماعی. و سراسر زندگی شعری اسماعیل خویی که 60 سال رو از چاپ نخستین کتابش در 1335 تا زمان درگذشتش در بر میگیره، تعهد اون به آرمانهای اجتماعی انسان و خارداشت استبداد و ستایش آزادی رو در تمام این دوران طولانی میبینیم. خویی تبحر فراوانی در شعر کلاسیک فارسی داشت، تسلط کم نظیر و رشک برانگیزی بر زبان فارسی داشت و به ویژه در سالیان اخیر تعداد زیادی شعر کلاسیک نوشت، به ویژه در قالب قصیده. و میشه گفت که در این زمینه زبان آوری های اون یادآور زبان آوری های شاعران
سبک خراسانی است. اگر خیلی سریع وقت زیادی نداریم، شعر کوتاهی از او دارید دم دست یا پیش رو که بتونید به عنوان نمونه از اشعار او خیلی کوتاه اگر مرحمت کنید؟ بله، من یک شعر کوتاه میخونم که در واقع بی مناسبت هم نیست به درگذشت شاعر. پس مرگ هست، پس مرگ زان قامت کشیده حقیقی تر است. پس مرگ میتواند، آری وقتی تو نیستی، وقتی تو نیز نیستی. پس مرگ، مرگ گزنده، مرگ گزیننده هست، حقیقی تر است، میتواند. ایرزا آبیز بود، شاعر و مترجم. پرواز هواپیماهای بلاروس از آسمان کشورهای عضو اتحادیه اروپا ممنوع شد. دلیل این تصمیم اتحادیه اروپا نشاندن اجباری یک هواپیمای مسافربری است که از آسمان بلاروس عبور می‌کرد. دولت بلاروس بعد از فرود این هواپیما در مینسک یک روزنامه‌نگار منتقد رو که در این پرواز بود دستگیری کرد. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا گفته این اقدام حمله شرم‌آور به مخالفان سیاسی و آزادی رسانه است. کیوان حسینی گزارش می‌دهد. معترضان بلاروسی در برابر نمایندگی اتحادیه اروپا در ورشو پایتخت لهستان جمع شدند تا به دستگیری رومن پروتاسویچ روزنامه‌نگار منتقد اعتراض کنند. و این موشک‌های کاغذی هم نمادی است از وضعیت ویژه‌ای که به دستگیری این روزنامه‌نگار منجر شد. آقای پروتاسویچ سوار بر این هواپیما بود که از آتن راه افتاد. اما وقتی در غروب یکشنبه در ویلنیوس به زمین نشست، از او خبری نبود. چرا که در میانه پرواز و زمانی که هواپیما از آسمان بلاروس عبور می‌کرد، حکومت بلاروس با ادعای بمب‌گذاری آن را در مینسک به زمین نشاند و رومن پروتاسویچ را که از سرنشینان هواپیما بود دستگیر کرد، اقدامی که موجی از محکومیت بین‌المللی را در پی داشت. در صدر آنها اتحادیه اروپا که واکنشش به انتقادهای تند لفظی هم محدود نماند. بلاروس از اختیاراتش برای کنترل آسمان کشور برای هواپیمان ربایی دولتی استفاده کرد و به همین دلیل دیگر نمیتوان به امنیت هواپیماهایی که از آسمان بلاروس عبور میکنند اعتماد کرد و شورای اتحادیه اروپا تدابیری اتخاذ خواهد کرد تا پرواز در آسمان بلاروس و همچنین ورود هواپیماهای بلاروس به فرودگاه های اتحادیه اروپا منع شود. تحریم مقام‌های بلاروسی که در اتفاقات روز یکشنبه دست داشتند و همچنین شرکت‌هایی که به حکومت بلاروس کمک می‌کنند از دیگر اقدامات تنبیهی اتحادیه اروپا علیه بلاروس بود، اقداماتی که با حمایت ناتو نیز روبرو شد. اقدام بلاروس هواپیما روبایی دولتی بود و نشان می‌دهد که چگونه رژیم در مینسک به بدیهی‌ترین حقوق دموکراتیک، رسانه‌های مستقل و آزادی بیان حمله می‌کند. من از اقدامات اتحادیه اروپا استقبال می کنم. باید فوراً تحقیقات بین المللی انجام شود. شب گذشته تلویزیون بلاروس مدعی شد رومن پروتاسویچ اعتراف کرده که به دنبال برهم زدن نظم عمومی بوده و ویدئویی هم از او منتشر کرد. این اقدام هم با محکومیت بین المللی روبرو شد و از آن جمله جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا این کار را خجالت آور خواند. این اتفاق ظالمانه و ویدیویی که از آقای پروتاسویچ به نظر میرسد تحت فشار گرفته شده، حملاتی شرم‌آور به مخالفت سیاسی و آزادی رسانه هاست. ایالات متحده در کنار کشورهای دیگر خواستار آزادی او صدها زندانی سیاسی است که به شکل ناعادلانه توسط رژیم لوکاشنکو دستگیر شدند. الکساندر لوکاشنکو که در 27 سال گذشته قدرت را در بلاروس در دست داشته، هنوز به فشارهای اخیر واکنشی نشان نداده. اما مخالفانش از جامعه بین‌المللی خواستند که بر تحریم بلاروس و فشارها بر او بیفزایند. کیوان حسینی، بی بی سی. یک گروه از روانشناسان که مشغول مشاوره و درمان روحی دانش آموزان نجات یافته از حمله به مکتب سیدالشهدا در غرب کابل هستند، میگویند وضعیت روحی شماری از آنها وخیم است. به گفته آنها دست کم یک سال زمان میبرد تا ترومای ناشی از این حمله از روح و روان این دانش آموزان برود، اما روان زخم آن ممکن است تا آخر عمر در ذهن آنها باقی بماند. علی حسینی گزارش می‌دهد. زندگی پایان نیافته. مشکلات
نجات یافته های یک حمله مرگبار گرفتار کابوس انفجاری در نزدیک مکتبشان که جان 85 نفر را گرفت. بدنتان کاملا آرام. پس از نزدیک به 3 هفته بعد فاجعه هنوز تازه است. 2 روز بعد از حمله گروهی از روانشناسان سراغ روح زخم خورده این نوجوان ها آمدند. میخوایم بریم طرف سینف. دانش آموزانی که شاهد مرگ دوستانشان بودند. برای برگشت آنها به زندگی عادی قبل از انفجار کار تیم روان درمانی بسیار دشوار است. تاریکی حادثه مرگبار برای دانش آموزان این مکتب و مدرسه عمقش خیلی زیاد بود. طی 1-2 سالی که با تیم روانشناسان حاضر در اینجا بودن، اونا سعی کردن با تکنیک‌های متفاوت اونها را با آینده امیدوار بسازن و بگن که آینده‌شان روشن است. شما زنان سرزمین، دختران سرزمین. رویدادی که دامنگیر این دانش آموزان شده تا اندازه‌ای متفاوت است. 3 انفجار پی هم، نجات از انفجار اول، روبرو شدن با 2 انفجار دیگر. هراس پشت هراس. این وضعیت آسیب روح را عمیق‌تر ساخته و درمان آن را سخت‌تر. متاسفانه در زمینه تروما ما متخصصین بسیار کمی داریم. بسیار اندک و انگشت شمار. عمق فاجعه بسیار زیاد هست و کسایی هم که بخواهند این زمینه بیان کار بکنن بسیار اندک هست. قصه زخم مدارس و دانش آموزان در افغانستان پرغصه و زیاد است. یکی از مدارس خط اول جنگ، ولسوالی سید آباد ولایت وردک در چند کیلومتری کابل پایتخت. پرچم طالبان بر فراز پوسته پاسگاهی که به تازگی تصرف کردند. جنگ بارها دروازه کلاس را بسته. دانش آموزان گاهی به مکتب امن‌تری رفتند و با کاهش جنگ دوباره به مکتب خودشان برگشتند. وضعیت آمد که به کلاس ها سر می زدیم تا مطمئن شویم که دانش آموزان سر خود را از پنجره بیرون نکنند، مبادا این که با آنها گلوله اصابت کند. استادان و شاگردان از نظر روحی آرام نبودند. در ولایت ها برعکس کابل نشین ها از آن فرصت های حداقلی روان درمانی خبری نیست. جایی که صدای جنگ بلندتر شنیده می شود. در لابلای خوشی کودکان افغانستان اندوه جاری است. آینده رنگارنگی که برای خود تصور کردند در واقع مبهم است. ولی امید چیزی نیست که به گفته خودشان از دست دهند. روی دیوار این مدرسه نوشته شده روزهای خوب در راه است. علی حسینی، BBC کابل. ممنون که همراه ما بودید. تا دقایقی با خلاصه خبر باشم.